گفتم خوراک بیادرک داری؟ نه دیگه ندارم. دیگه نداری؟ اما خودت تناستی؟ و بابای ما را که نقل میکنن در سر چوک و اینجا کوتوال بود و سابق قماندان ها کوتوال نام داشت و کفتان نام داشت و این گپا بود. حال کلش قماندان هست. من تو کاک هستم که 2 سال دکتر نجیب الله عسکری اعلان کرد. من 8.5 سال به یک گپش عسکری کردم در ویپانتون. سندایش جیبم است. همش به اینجا زندگی میکرد و 2 تا دخترش معلم بود. دکتر صاحب نجیب باز 12 به شب 11 به شب 1 به شب یک دفعه می آمد بدیگرش. با نام خداوند یکتا هموطنان عزیز باز هم سلام. آرزوی صحت سلامتی شما را دارم در هر گوشه دنیا که زندگی میکنین. وقت هم شما بخیر باشه. سلامم براتان برسه. به بخش دوم گزارش ویژه ما از کوچه سینمای بهزاد که در ناحیه اول شهر کابل است که در بخش اول گزارش بر شما روز گذشته گفته بودم و امیدوار هستم که بخش اول گزارش ما بر شما خوب بوده باشه، یعنی قابل قبول بوده باشه. به بخش دوم گزارش ما خوش آمدین. تا جایی که شما تأخیر کرده بودین روز گذشته گزارش می‌خوایم که در بخش دوم گزارش ویژه ما از سینمای بهزاد امروز باز هم شما را به بخشای امی شهر کونه کابل، منطقه باغ قاضی و کوچه سینمای بهزاد شما را چکر بتم و اینجا را همچنان باز هم چند بخش به تصویر بکشم. بیایید که بریم. ختم از امی کوچه سینمای بهزاد اینجا یک سیرایی یک است. السلام علیکم. مزاحم خانه هستم. بخیر هستید؟ جانتان جور است؟ بیخی خیرتی است. این نواسه است؟ چطور هستی؟ سلام. نامت چیست؟ چی؟ نجیب. نجیب. نجیم یا نجیب؟ نه نجیم. گوشای ما هم کار شده. خب حالا جایت صحیح است؟ ها؟ حالا رازیش نمفتی باز؟ نه. خدا ماکم یک تانی گرفته؟ ها؟ حالا دستت چرا دادانت گرفتی؟ ها؟ خوراک بیادرک هم داری؟ چند تا؟ خوراک داره بس یک تا. گفتم خوراک بیادرک داری؟ نه دیگه ندارم. دیگه نداری؟ همه خودت تناستی؟ یه خوراک دارم که خوراک هم میگه خوراک داری؟ نامش چیست؟ دنیا. دنیا. نام تو چیست؟ نجیم. آفرین. باید گفتم باز پرسان بکنم نام تا میگی یا نمیگی باز یکم تا زود قار میشه. نه یک دفعه گفتم بره. خب خدا ماکم بگیری یک کلاه بپوش که دیگه هفته و در سرت نزنه. خب ها؟ حال تو دوانده میتونی مترس کنه؟ نه. چرا نمیتونی؟ بابا میدونه. بابیت میدوانه؟ آفرین. کلپایت میبینیم دانلود میکنیم مخصوصا اون سفید 100 ساله را که نواسه 60 ساله بود. خیلی جالب بود. حالا کم تا نکنه خدمت مردم ما کوچه به کوچه میاییم پرسان کنیم در چی حال هواستن، خوب هستن نیستن. بسیار خدمت کلان است که برای مردم را دیده و بلا دیده را دردش انعکاس میتین. این بسیار خدمت کلان و چیز است. خدا شما را کم نکنه. سلامت. این تفلک از امرایتان هفته از باید بریم. سلامت قربان. باش باشه. روز خوش بخیر باشه. باشه. سلام. نجیم خداحافظ. یاد ما بچه. خداحافظ. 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 بته قلته. آفرین. با امان خداست. اینجا هم مکتب است. بله صاحب امروز 7 بجه. بله. عاشقان و عارفان و عالی شوالزه وزارت معارف ریاست معارف شهر کابل عملیات توزیع اول تعلیمی سال تأسیس 13/5 اوه 13/5 1300 1400 100 سال کمتر یا زیادتر لیسه عالی عاشقان و عارفان. کسایی که بیرون از افغانستان هستن از این مکتب خاطره داره. این مکتب هم بیشتر از 100 سال میشه. او دیگه بخی چند پشت است. ما خود چی کلانا این به سن سال. بیاین که با این بزرگایی که همیشه از گپ بزنیم. السلام علیکم. خوش آمدید. شما خوب است؟
بخیر هستید؟ جانک شما جور است. سلام. خوب هستید؟ بخیر هستید؟ یکی خو ریما چیست؟ یکی باز اینی رقم است نه؟ یکی ایران صحیح بیایه ها؟ یکی اگه بغل کشی کن. یه نانات صاحب. حالا باز یک رقم دیگه برآمده که ما فقط هم کله جنگی میکنه یگام تا. خوش آمدین در منطقه ما خوش آمدین. بزرگوارا که میبینین باشندای نمیشار کونه کابل مردم اصیل کابلی نمیشه ماستید. البته 100%. به این خاطر که 71 سال عمر خودم شده و بابای ما را که نقل میکنن در سر چوک و اینجا کوتوال بود و سابق قماندان ها کوتوال نام داشت و کفتان نام داشت و اینجا پا بود حال کلش قماندان هست. از الف تا یا هر دوره که تبدیل شده میره دیگه اون نام و لقبا هم فرق میکنه. نام دیگه نبوده دیگه. نال بدر خوش آمدین در منطقه شار کنی گذر اچکزیا. این البته گذر اچکزیا در تذکرهای ما گذر اچکزیا نوشته است. باز ما به نام کوچه سینمای بهزاد گفتم اون تا در سر کوچه هم لور ما خواندم گذر اچکزیا. ایره نه موندن سابقش ازم سابق بود. از 200 سال پیش است. مثل که 100 سال از مکتب شده. 1350 سال 1405 که بگویی هم یک چیزه. اچکزیا کس یک قوم اچکزی پشتون زبان بوده این من. یمو گذر به نام همو گذر اچکزیا مانده شده مثلا. خیلی ببینی او مردم اچکزی دیگه نمیشه نامشه. اینجا بودن کرزای صاحب هم اینجا خانش بود و هم یک پشتون مذهبای ما هم اینجا بودن پشتون. یعنی که ابراهیم هم اینجا بودن. خیلی بزرگا زیاد بود دیگه کی بوده؟ کرزای صاحب بوده. باشکرا خودش خاندانی ها بود اینجا. عبدالله جان افغان نویس بود. بچه‌هاش حاکم بود و والی بود و اینی مردم ها بود. این دمی سر تا اونمو سر خانهایشان بود خود کردن رفتن. تعداد دیگه ایش که ما گوریز جرمنی اصلا بوده راه دیگه یک اینمی شما بزرگوارا مونده نه؟ تا عمر ما دیگه همه چیز تقاضا میکنه. پیش از او دیگه قبلگاه صاحب بودم چند ماه کلا سابق که بود که کوچه صبح که میشد او پاشی میشد گاردی ها میامد وزیرها و همه چیزای دولت هم میبودن. نفهمیدم. زایر خان پیاده از امیر آمیر دربار آشقان عرفان حضرت آشقان عرفان چه دیدی؟ بله زیارت شوجه بالاست طرف و کلش معجزه‌های خداوند است. یعنی رئیس جمهورای وقت می آمدن دیگه. پیاده او پاشی میشد دیگه کل از اون منطقه خانه نگلفیده. اونجا 5 خانه بود که به نام مصلی‌ها یاد میشد. مصلی همین مردم ها بود که جارو و پاکاری کوچه را میکردن. حال کسایی هست که اون بگل چی میگن محل زی سپاکویی او از شارواله او باید همین مردم ها همیشه تنخواه داشت طلب داشت از طرف دولت. اونجا خانهایشان بود. این همی کوچه را دیگه تا سینمای پامیر پاک میکرد ایسون تا تخت پال ایسون هم تا چو. یعنی که اون مسئله موتر زره و راه که بند میشد دیگه پاک نه؟ نه اینجا کلش قبرستان بود. این سرک خود ایواده دکتر نجیب برآمد این سرک. اگر نه کلش قبرستان بود تا بابای خودی سال 25 تا خود تمیال وقت را قسم میکنی که خانه دیگه هیچ نبوده. بوده بسیار کم بسیار کونه بود. اینا غلطانده میرن نه میشه و بدر ایسه کو یا کلش کونه بود. قدیمی بود پته زینای چیز ارسیایشان کردن پته‌ای بود. حال از ارسیای پته‌ای مانده یک جای مانده. نه کجا؟ داخل کوچه است. دیگه کل شکر نان چپا کرده. بخیر باشه. راستی ای مکتب عاشقان عرفان فعلا اولش 1340 است. نفهمیدم. اصلا به نام سردار جان خان است. ما چیزش که جور شد 1340 وقت 60 سال پیش است. اینا ما چقدر وقت میشه که ماندن عاشقان عرفان؟ عاشقان عرفان خود دوره ببرک کالمر مانده شد. 60 سال زیاد آباد شده. چرا 71 سال مستم؟ اوج 1305 اوج بالا نه اون پایان است سردار جان خان 1340 است. اونجاست ها. سردار جان خان 16. بسیار زیاد تشکر. اینجا دیگه خیلی سرک هم لقیت شد. حالا خوب است که رفت آمد. بسیار ساده شد. نگاهیت میکنیم بسیار خوب. مردمای شهر کونه پیشتر هم یکی دو نفر سر خورد کردم گفتم در مسئله مهمان نوازی و کاکگی و یکی کاکگی خوب این یک طرف بانه کاش که کاکگی شما در این نسل فعلی ما می بود
باید تو کاکا هستم که 2 سال دکتر نجیب الله عسکری اعلان کرد. من 8.5 سال به یک گپش عسکری کردم در وی پانتون سندهای جیبم است این دواست کرد. اینی را میگن کاکایی. ما تو کاکایی کردیم. یگان شب یا ساعتای 12 بجه شب. این منطقه ما اینجا همیش احتیاط که کالو را نندازی. همیش زندگی میکرد اینجا. همیش اینجا زندگی میکرد. 2 تا دخترش معلم بود. دکتر صاحب نجیب باز 12 بجه شب 11 بجه شب 1 بجه شب یک دفعه می آمد بعد دیگرش. جالب است ولی همین کلاب سپورت بود. دکتر نجیب الله سپورت هم این به نام کلاب شمس الحق یک مشهور یک سپورت مند بود در وقت زمان. یعنی 60 سال پیشتر یا 55 سال بزرگا زیادترش از این شهر کو نبودن. کلش نمی شهر خب گفتم اینمی شهر بود دیگه کلش زمین کشتی بود چاو تا سینمای پامیر تا بغلای ارگ تا اینجا کلش زمین کشتی بود. بسیار تشکر. خوش باشید. خوش باشید. بخیر باشید. خداوند کمتان نکنه. اینی مردمای دیگر هم که می‌بینید در تصویر کلشان باشندای نمی منطقه هستند. سلام. مسجد تاریخی داره میبریم بریم یک دفعه. مسجد تاریخی داره. این اینجا نشان میدیم. همراهشان گپ بزنیم مصاحبه کنیم. تاریخ طولانی داره. همون مسجد به نام چی است؟ مسجد عچیق زایی ها. مسجد عچیق زایی ها. سید مخدوم همه خودش جور کرده را ترمیم کرده. خب تصویرایش هم داشته باشه. بسیار تشکر. به خاطر از اینکه وقتی گزارش ما در کم مانده باز نمیشه که کل گپ‌ها از رو بگیریم. باز یک روز دیگه اشاره کنه را اگه در یک روز ما خط آغاز کنیم به 4 تا گپ قدیمی داریم بسیار کلان خانه یک روز به خیر خدمتتان میایم. باز یک شوروا فرمایش میدیم. صحیح است. با امان خدا سه. بخیر باشه. خدا کمتان نکنه. بخیر باشه. خب مکتبم خب دربارش گپ زدیم. بیایم که ما شما ماستاستا برایم شما هم یک چند تصویر از این خانه و از این محیط منطقه بید. باش که همراه اینمی لالا کم گپ بزنیم. اینم میگم من از اینجا هستم. چطوری لالا؟ جانم که خوب هستن. بخیر هستن شما. چه خوب یک کلاغه کنتی که میشینی چه دمی چیریت میخوانه. بخیر باشن. باش که به خاطر از این پشتین که خاک و خاکبات است و سرک سر باسکل رفت آمد میکنیم به خاطر پوشیدیم. همین نام تام بگو. نام من محفوظ الله موحد است. مسئله 15 شرایط هستم. دیگه از کابل نیستیم مگرم باشنده می کابل هستیم. تقریبا 22 سال میشه در شهر کابل زندگی میکنیم. بسیار تشکر. لالا هم میگه سعید مشکل نداره. حالا رفت که من میگم تو مستا مشکل نداره. دلت جمع باشه. من به می خاطر دور خوردم که شما شنیدم به خاطر این سرک و راه گپ سخن میگفتن. اینجا دروازه را دیدم سرکای سابق پای چقر بود. نه ایره وقتی به خاطر سرک پخته ساختن سرک بلند شد دروازه یک رقم کوتاه معلوم میشه رام تنگ شد. از خود شروع تا به جوانا با همسندای خود بزرگ کوچک همه یک پیام کوچک دارم که ببخشید که موتر تیر میشم. همین شهر هر کوچیش هر سرکش دولت قبلی بود دولت فعلی بود غیر کردن برای ما سرک زباله‌دانی هر چیزی برای ما ساختن. اینا وظیفه خود تکمیل کردن. آره وظیفه ماست که از این استفاده درست بکنیم درست نگهداری شود. آشغالی بسکویت بوتل نوشابه قوطی پپسی هر چیزی که هست میخوریم میندازیم در دشت نمیکنیم امورا 1 دقیقه 2 دقیقه نیم دقیقه در دست ما بگیریم در یک کثافت‌دانی بندازیم. این شهر مسئولیتش به دوش ما ملت است که نگاه کنیم. کسی دیگری برای ما نمیاد که پاک بکنه. خب همه قدر سمت کردن به خاطر که ما لباس ما جای ما وسایل نقلیه ما درست باشه به این خاطر شد. اما نگهداریش برای ماست. نکنه که این را بکن یک طرفش بزنیم بپرانیم یک طرفش
در کوچه ما گرد بکنین، سطل جزو والدانی را ببرین، در خانه ما ببرین. به این خاطر بسیار نیست. تشکر قربان. خواهش یک پیام دادن به خدا. خیر ببینیم. کل گپا را گفتن دیگه، من نیاز نیست در موردش صحبت بکنم. بسیار زیاد تشکر. قربان تشکر از شما. بخیر باشید. خدا نگهدار. خانه خیج است؟ نه خانه اینجا نیست، من تو راهگذر بودم دیر میشه. قربانتم. بسیار تشکر. راهگذر هم هستن، منطقه شارم نیست. اما گپی است که گپی است که چه خوب یک پیام دادن به دلیل از اینکه همین سرک کوچه ما را خب حکومت جور میکنه، ما شما نگهداریش بکنیم. اینجا هم مثل که پیشتر گفتم، اینی ساختمان هم دیوارای سابقه است. کسی که اگر توان داشت چپه کرد دیگه ساخت. بیاییم که ما شما پیش بریم. همین مکتب عاشقان عرفان فکر میکنم پیشتر است. چطوری لالا؟ جانا که جور است؟ خسته نباشی. زنده باشی. کار میکنی؟ نه والا کلاشیست که همینجا بار آورده بودیم، حالا پس میرم. بار آوردی؟ چطور است روزگار؟ حالا شکر بد نیست، خوب است، باز مدار پر شکر یک خب میچله؟ حالا شکر است دیگه، از بیکاری که در لگشتی که در میتری بهتر است. خدا کمت نکنه. خانه تو نمیشه؟ خانه ما در میدان ورده که جلوی داخلم اینجا مسافر است. اینجا آمدی کار کنی؟ روز چقدر پیدا می؟ روزی 2 ساعت، 2.5 ساعت، 3 ساعت دیگه برابر است دیگه. اینجا کار میکنیم. چقدر وقت بعد خانه میری؟ خانه یک ماه بعدی میرم. یک ماه بعد؟ روز یک چیزی که جب میشه که ببری؟ میشه 3000 4000 جور میکنم. بیا خیر، قربانت شم. قدر زیاد گرفتم نباش دیگه. نه دیگه گرفتن نیستیم. خوش باشی. زنده باشیم. شکر که خنده کردی، ما به یک لحظه پریشان شده. نه خدا نکنه. زنده باشی. گلزار باشی. آرام باشی. بخیر باشی. بسیار تشکر. بریم که بریم بیشتر. ما باقلی خوردم. کاکا جمعه خان یکی از همون کسایی است، یکی از اونمون موی سفیدا است که میگه اینمی سر و ریشه، موی سر و موی ریشه بیادر دین باقلی فروشی سفید کردم. و همه تو گفت یک کاکا باقلی آب میتونم که دمی کل کابل شی که در کل افغانستان کسی نه. تمام تو؟ همون طرف. چطور هستی؟ باقلی هستیم فضل خدا یک دم. دانه که جوره؟ میگذره دیگه. حال پیشتر گفتم گفتی بیخی کلم زندگی در باقلی فروشی دیگه نه. دیگه. یعنی برادر ریش سفید کردیم دمیدی باقلی فروشی. باقلی رو میخریدیم سری 160 روپیه، 60 روپیه، 70 روپیه، نالی رسیده یک سری باقلی در 600 700. یعنی باقلی رو ما کی این مال دمی دیگ است، سری 600 20 کم 600. کورا ما قدرتون مراعات کردیم. یعنی دیگه صاحب یه از کشور خودی ما. این دی نرخ رسیده برادر بازار هم نیست، سودای بازار نیست، باقلی هم قیمت مقصد روز بیگاه میکنیم دیگه نیست. بیا خیر باشه. راستی اگه تو دقیق بگویی چند سال شده باقلی فروشی میکنی؟ 20 سال شده. 20 سال؟ 20 سال شده. چند سال شده که اون سال در پیش از مکتب چی شما آمده بدین؟ یعنی همین مکتبا دیگه هیچ از پیشت نمونده دیگه؟ مکتبا هیچ از پیش ما نمونده. مقصد در مرد همیشه دل ما شد خرید بود اون میجی میریم. ما یعنی باقلی که در دانی مکتب حیف است. چرا این کلان دانه است؟ دانی مکتب باید باقلی خورد باشه که بچه ها بخره زیادتر بدیم. به خاطر که قیمت است؟ به خاطر قیمت است. بچه ها یک دو دانه پردیم مگه تو ما را کم دادی. باقلی خورد میده دانه که باشه مگه زیادتر. 5 نفر میشه؟ 5 نفر 5 نفر میتون مقصد. چند دانه؟ یک 4 5 دانه. راستی بیخی دیگه چی میگن؟ همین باقلی میگن از تو گنس گل میکنه چی؟ نه باقلی بسیار فایده داره فهمیدی؟ چی فایده؟ اول همیشه فایده داره که معده خوبی از معده رو زیاد میکنه. دویم دیگه چی در بعد مواسل بسیار خوبی. چی میگی؟ دیگه استخوان سخت میکنه فهمیدی؟ این چیزای فایده داره زیاد مردم فایدهش میگم من تا ما زیاد نمیگم کم میگم. میتونه یا نه؟ این فهمیدی؟ چی پوندیده؟
دیوانگی میکنه و گمش کنه. یعنی درست برادر فامیلی یعنی اول ترین چیز میگه میده بسیار فایده داره. میده را درست میسازه. اینالی بازی ازی نرم میکنه، آرد میکنه، خداردی سربایده گٹ میکنه. چقدر با قالی سودا میکنی؟ یالی در روز یک 2 کیلو 3 کیلو در روزی یک دو دگ ما میفروختم. در زمان آقای کرزی و زمان غنی ازیا بسیار سودا بود، بازارم خوبش بود. مقصد اینال در روز یک 2 کیلو 3 کیلو پخته میکنم. روزگار میچله؟ نه روزگار چی میشه؟ روزگار نمیشه. بخیر باشی. راستی باش که با من پیسه ما چند شد؟ خیر سعوده. نه وال. نه برو مسکش. نه امکان نداره. زیاد میگیری نه. همین باقیش هم از خودت من. همیشه هم از خودت ها. خب. بسیار تشکر. تشکر از شما مردم کشیدین. دیگه گفتگی مردم چی بگیم دیگه می برادر کاروبار نیست، مردم غریبی نیست، زحمت است برادر جان. خدا مهربان از کلش جور شد. چه خوب یک کلاه مقبولم. آی کلاه دم هفته و میکنه نه. والا هفته تیر میشه از یا نمیشه؟ نه خوبه کم سایه میکنه. بخیر باشی. سلامت باشی، سرفراز باشی. خداحافظ. خداحافظ شما. خیر راستی همین دیگه یک دفعه نیده چیره شب یک نزدیک بیاد. یعنی دیگه. اینی هم باقلی. کسایی که باقلی خورده در پیش مکتب خاطراتشان تازه شد. یعنی باقلی کلان باقلی ساخت باقلی بادام بالاست دیگه بسیار خانه‌داری. دیگه باقلی خوبیشه. خدا نگهدار. سلامت باشید. بخیر. خدا حافظتون. خدا نگهدار. تشکر از اینکه تا این لحظه بیننده گزارش ما بودین از منطقه باغ قاضی. البته در این گزارش خواستیم که فقط از کوچه سینمای بهزاد بر شما گزارش داشته باشیم به دلیل از اینکه شهر کنه کابل یا شهر کنه کابل جای دیدنی و جای تاریخی، جایی که سابقه خیلی زیاد داره، خانه‌های قدیمی یعنی خیلی زیاد است. نمیشه که کلش در یک گزارش بر شما من به تصویر بکشم. منتظر باشین. همین گزارش بعدی را کوشش میکنم که از منطقه همین باغ قاضی در خود باغ قاضی و چهار طرف باغ قاضی را به تصویر بکشیم، چون به دلیل از اینکه باز در این گزارش وقت کم است نمیشه کلش با شما به تصویر بکشم. پشت سر سینمای بهزاد میبینیم. این سینما یک زمان صمیمیت، محبت، در پالی هم دیگر میششتن بدون کدام گپکه، بدون کدام گپکای حال کتاب بالا بس دیگه پا نبود. فقط کلگی به تماشای فیلم می آمد. هر قدر از محبت ها و صمیمیت های سابق نظر به اینکه قسم میکنن و مطالعه که نکردیم بگویم کم است. منتظر گزارش بعدی ما همچنان از منطقه باغ قاضی باشین. تا فردا خداوند یار و نگهدار همه باشه.